چند تا خبر داغ خیلی جالب داریم که بهش میپردازیم. خیلیش هم مربوط به همین نشستی که دیشب نصفهای شب بود به وقت اروپا و ایران که در آمریکا نشستی بود. تمام کاندیداهای ریاست جمهوری به غیر از حضرت ترامپ اونجا اومدن رو استیج صحبت کردن. مجریش تاکر بود. اتفاقات بسیار جالبی در این نشست افتادش که امروز به اون حتما میپردازیم. فرد متقم اینجا اخبار خاموشه و سعی می‌کنم تو این کانال اخباری برای شما بیارم که جای دیگه بهش نمیپردازن یا خیلی کم رنگ و چرا خاموش میپردازن. در فضای فارسی هم اصلا پیداش نمی‌کنید. ممنون میشم اگه از کانال حمایت کنید با سابسکرایبتون، کانال رو به دیگران معرفی کنید. ویدیو رو هم هر موقع می‌بینید زحمت بکشید لایک بزنید تا در فضای مجازی فارسی زبانان بیشتری توصیه بشه. اما بریم سراغ اخبارمون و میخوام بگم که عصر رسانه‌ها واقعا تموم شد رفت. الان تاکر یک نفره دیشب اتفاقی خلق کرد که شاید در 20 سال گذشته، شاید اصلا بگم در تاریخ رسانه 20 سابقه بوده. قبلا کاندیداها یاد گرفته بودن یه متنی از قبل آماده می‌کردن، سوالا میدونستن، میرفتن پشت میکروفون وای میستادن و طرف مثلا آقای فلانی، همین چیزی که در کل دنیاست، مثلا شما مشکل مسکن رو چجوری می‌خواید حل کنید؟ مثلا آقا ما مسکن می‌سازیم، مثل حالا ایران هم همینه دیگه، 1 میلیون مسکن ما ماهی تحویل میدیم، 15 میلیون خودرو جدید خارجی میاریم، مردم بریم مارسون برمیگردیم، این چرت و پرتا. تا اینکه الان وضعیت به وضعیت مناظره با مجری هم میتونیم بگیم تبدیل شده. تاکر ثابت کرد که در حزب جمهوری خواه غیر از 1-2 نفر بقیه کلا خیلی احمقن. اینقدر احمقن که اصلا آدم شاخ در میاره وقتی نگاه میکنیم به اینکه اتفاق چه جوری بوده، چه جوری شده، این کیه، اون چیه، اینا چرا نمیفهمن، چرا شعورشون پایینه. برام خنده داره. اما این تصویری که میبینی توسط یکی از بچه توییتر گذاشته شده، آقای زاکری هنری گذاشته که خودش هم کارش رسانه است. نوشته اگر روی این صندلی نمیتونی بشینی مطمئنا روی یکی هم نمیتونی بشینی، یعنی آماده نیستی که روی یکی صندلی بشینی. حالا اتفاق چیه؟ سوالا انقدر سخت، سوال سختی نبوده ولی توقع نداشتن که یه نفر اینجوری سفت و سخت بشین ازشون سوالا رو بپرسه. این باعث شدش که دست و پاشون رو گم کنن. برای این سالهای سخت چیزی آماده نکرده بودن، چی بگن که نه سیخ بسوزه، نه کباب، نه اونوری داغون بشن، نه اینوری داغون بشن، چون بعضیشون مثلا تو کنگره مشغولن دیگه. دو تاشو آماده کردم با هم دیگه ببینیم. نیکیدو دیشب تقریبا میتونم بگم به صورت زنده ترجمه کردم، اگر ندیدید میتونید ببینید، هستش هنوز تو کانال موجوده. اما بریم اینو با هم دیگه ببینیم. در مورد سناتور اسکات هستش که خیلی هم تعریفشو میکردن و خیلی جالب، ولی مشخص شد که ایشون اون موقع که هوش تقسیم میکردن این بنده خدا احتمالاً تو صف موه بوده، نمیدونم صف چی بوده. بریم اینو ببینیم. You know, the third world war very quickly, so why not force a peace? در مورد اوکراین صحبت میکردن. اینجا میگه که چرا فشار نیارید که یه صلح ایجاد بشه. How would you do that? بعد حساب که این که ما جواب بده، میگه مثلا چجوری میخوای این کارو بکنی؟ یعنی یارو اصلا هیچ ایده ای نداره که آقا چجوری میشه اوکراین و روسیه با هم صلح کنن. Well, you could tell Ukraine, and they are a client state of the United States, without American backing there's kind of no Ukraine. میگه خب میتونی با اوکراینیا صحبت کنی بدون حمایت آمریکا، این پولا که داره میده که قاعدتا اصلا اوکراینی باقی نمیمونه. We're literally paying the salaries of their bureaucrats. میگه به معنی واقعی ما داریم حقوق تمام دولت مرده اونا رو پرداخت میکنیم. We want you to sit down, as they tried to do, but were stopped by our government. میگه بهشون بگیم که آقا ما میخوام بشینید تو صحبت کنیم. میگه خوشم داشتن این کارو میکردن ولی ما به عنوان یه دولت جلوشون رو گرفتیم که این اتفاق اینجوری انجام نشه. این چرا اومده رو شونه من. And stop this war. میگه آقا بشینید جنگو تموم کنید. And reach a peace as one does, where both sides, you know, concede some of their interests. Like, why wouldn't that be in our interest to do that? بشنم هم دیگه صلح کنن بالاخره، مثل همه قراردادهای صلح هر کدومشون تن بدن به بخشی از خواسته‌هاشون تا این صلح برقرار بشه. I think the faster we get to peace the better off we are. What we don't want. من فکر کنم هر چی زودتر به این قرارداد صلح برسیم وضعیتمون بهتر میشه، خیالمون راحت‌تر میشه. Do from my perspective is allow ourselves to ask for a premature peace that cannot be achieved. میگه من نگران اینم که درخواست یک صلح زودرسی بکنیم که نتونه As the alliances continue to come together. نتونه به دست بیاد و جلوی این
اتحاد و رسیدن متحدا به همدیگه رو بگیره. To the extent that we can find our path out of this situation, the better off we are. هر چی زودتر بتونیم مسیر خودمون رو به بیرون از این اتفاق پیدا کنیم اوضاع بهتره. بازم کلیگویی کرد، هیچ حرف درست حسابی هم نزد. So what's the point at which we'll know that we've achieved our goal? این خیلی سوال جالبیه. میگه که اون هدف ما چیه که فکر می‌کنیم ممکنه تو این قرارداد زود هنگام ناپخته صلح ما به اون هدف اصلیمون نرسیم. And I say that within the context of having watched 20 years of occupation in Afghanistan where پایه این دارم میگم که 20 سال جنگ ناتمام تو افغانستان مشاهده کردم. nobody could answer the question, what's the point? هیچ کسی نتونست پاسخ بده که آقا هدف این جنگ چی بوده. And no one in Congress ever asked that question? هیچ کسی هم در کنگره تا حالا این سوالو نپرسیده. Amazingly. So what is the specific goal here? الان اینجا اون هدف مشخص چیه؟ Yeah, so I would say that the objective should be for Zelensky and Ukraine to be able to achieve victory by maintaining as much of their territory as they. اینجا میتونم بگم که هدف اصلی اینه که زلنسکی و اوکراین بتونن بیشترین مقداری از اون خاک و قلمروشون که از دست دادن رو بتونن پس بگیرن. Possibly can, and then seeing the resources that we've deployed along with our Western alliances, achieving the peace that I believe comes when you get these. حالا اینجا دیگه جملاتش خیلی معنی نداره. میگه بتونن با استفاده از اون تجهیزات و اون چیزایی که ما براشون فرستادیم حرکتی بزنن که Two folks to sit down and have a conversation that allows them to determine where those lines will be drawn. که بعد بشینن توی قرارداد صلح صحبت کنن با روسیه که ببینن اون مرز بینشون کجا میتونه باشه، قلمرو مرز رو چجوری بکشن، چقدر قلمرو این بگیره اون بگیره For the next 100 years. که این برای 100 سال آینده حداقل ثابت بمونه. Okay. این یکی از بحثایی بودش که تاکر رفتش با سکات، اما بحث به همینجا ختم نمیشه. Well, so here's, I'm just interested because all measures are relative. So Russia's bad, Russia's a threat. میگه من واقعا نمیفهمم. حالا باشه آقا روسیه بده، پوتین بده، روسیه یه تهدیده، Putin's evil, got it. پوتین یه شیطانه، باشه گرفتم. But the total body count from Russia in the United States is right around zero. Like I don't know any. اما کل اون کشته هایی که نیروهای آمریکایی توسط روسیه کشته شدن صفره. Anyone who's been killed by Russia. هیچ کسی نمیشناسم که توسط روسیه کشته شده باشه. I know people personally who've been killed by Mexico. من خودم شخصا آدمایی میشناسم که توسط مکزیک کشته شدن. The government of Mexico allows fentanyl to be made in its country into دولت یا نظام حاکم بر اوکراین اجازه میده که اینجوری فنتانیل مواد مخدر سرازیر بشه بیاد به خاک ایالات متحده. come over our border. Yes. And remittances from Mexico are a huge part of their economy. The و مکزیکی که ما بخش بسیار بزرگی از اقتصادش هستیم. Mexican government is party to the murder of hundreds of thousands of Americans. میشه دقیقاً گفتش که دولت اون شریک در قتل صدها هزار نفر آمریکایی. So why is Mexico less of a threat than Russia? میشه بگید حالا چرا مکزیکو تهدید کوچکتری از روسیه است؟ Well, two things. I think we can walk and chew gum at the same time. به دو دلیل میتونیم دونه دونه توضیح بدیم. Okay, but Yeah, and frankly, here's no Americans killed by Russia. Yeah. میگه ببینید هیچ آمریکایی توسط روسیه کشته نشده. Hundreds of thousands killed by Mexico, but Mexico's our ally and Russia's our enemy. How does صدها هزار نفر توسط مکزیکو کشته شدن، اما مکزیکو متحد ما ولی روسیه دشمن ما. that work? well. چجوری این قضیه چجوری جواب میده؟ I'm not going to pretend like the legislation I have sponsored that would. حالا الان رفت ماله بکشه. من نمیخوام وانمود کنم که اینجوری نیست. اون لایحه‌ای که خودم قطعا میارم جلو Sign as President of the United States یا به عنوان رئیس جمهور ایالات متحده امضا میکنم freezes the assets of the Mexican cartels. چقدر احمقه. میگه فرمان اجرایی امضا میکنم که تمام دارایی‌های کارتل‌های مواد مخدر رو در آمریکا فریز کنه یا حساباشون رو مسدود کنه. یعنی اینقدر احمق میخوان مثلا کارتل‌های مواد مخدر رو چیکار کنن؟ تحریم کنن. Targets the Mexican cartels and hopefully eliminates the flow of fentanyl. و امیدوارم که با این طریق بتونم ورود فنتانیل به
ایالات متحده رو جلوگیری کنم. I do agree with you that با تو موافقم از این که 70,000 Americans losing their lives on an annual basis 70,000 نفر آمریکایی دارن تقریبا روزانه به واسطه مسئله کشته میشن is an existential threat to America that we که این خودش یه تهدید وجودی بر آمریکاست. can solve. We don't have to choose the good news is we can solve that. ما نباید انتخاب بکنیم که بگیم حالا کدوم یکی رو هدف باشه. ازش آقا دوتاشو میتونیم بریم. To say to the Mexican government, your economy runs on factories right over the border. ما خیلی راحت حالا ببینید تازه تاکر میگه که من سیاستمدار نیستم، یه سیاستم علاقه ندارم، تو ویدیو قبلی گفتم. ببین چه طرح جالب میگه ما میتونیم به دولت مکزیک بگیم که اقتصاد شما داره با ما میچرخه، با کارخونه‌هایی که شما لب مرز زدید. Car plants, for example, but many other مثل تولید ماشین و غیره. manufacturing ولی خیلی کارخونه‌های مختلف تولیدی اونجا هست. plants, and we're just going to slap tariffs on that and take ما تعرفه‌های اونا چند برابر میکنیم your economy و like tomorrow, و فشار میاریم به اقتصادتون. اونم تازه مثلا از همین فردا. unless you stop allowing poison to come into our country. Like, مگر اینکه شما جلوی ورود این سم رو به کشور ما بگیرید. why not do that? تشویق اوضاع. ببین اون تازه الان تو کنگره میخواد رئیس جمهور بشه، عقلش به اینجا نرسیده که آقا یعنی چی میخواد آمریکا بره حساب کارتل رو ببنده. کارتل از مکزیک داره میاد، خب بزن تو سر دولت مکزیک، یه فشاری روشون بیار که اونا مجبورشن نذارن از کشورشون چیزی بیاد بیرون. به جای اینکه تو بیای دیوار بکشی، به جای اینکه تو بیای مأمور بذاری بیفتین تو بیابون ملت رو بخواین دنبالشون کنید که ببین آقا کارتل مواد مخدر با ماشین داره میاد یا نمیاد، اونا مجبورشن 4 تا دیوار بذارن پشت هم که بگن اگه مواد مخدر بیاد آمریکا به دولت فشارش میاره. We use every tool available to stop fentanyl from coming across our border. اینم از اون حرفای صدمن یغاز بدون برنامه و غیره. ما از هر ابزاری که داریم استفاده میکنیم که نذاریم از مرز ما فنتانیل وارد بشه. همون حرفایی که ما قراره یه عالمه خونه بسازیم، اصلا یارو معلومه که هیچ چی تو چنته نداره. No exceptions. بدون استثنا کار انجام میدیم. اما شاید بگم یکی از بزرگترین خودکشی‌های تاریخ، به جان خودم میتونم بگم این بودی که اتفاق افتاده. به طرز وحشتناکی مایک پنس نشون داد از اون گلدون لب پنجره بود که گفتم اصلا این از اونم بدتره. یعنی الان تبدیل شد به یه دونه از این آجرها که جلو در میذاشتن، یه موقع در بستنشه لای در میذاشتن، تبدیل شده به اونا. صحبتایی که تو این مراسم انجام شد، آزا هاچینسون، مایک پنس، اسکات نشون دادن که آیکیوشون اگر به زور شاید 2 رقمی باشه زیر 20. این صحبت ها رو ببینید. مایک پنس بد جایم فکر کرد، حالا با یه غروری هم فکر کرد که حالا مثلا اگه اخماشو کنه تو هم خیلی جدی بیاد، چون قبلا با عنوان رئیس جمهور بود الان سال سختار ازش نمیپرسن، که خودش صحبت‌های احمقانه کرد. بعد اون صحبت‌های احمقانه خیلی پافشاری کرد، باعث شدش که به معنی واقعی میتونم بگم که خودکشی کرد. Thank you for that. You've issued a bunch of public statements about your views on foreign policy, which are شما یه سری دیدگاه‌های کلی تو صورت عمومی در مورد سیاست خارجی مطرح کردی definitely within the mainstream of Republican views as far as I can tell. که خب خیلی جزو اون دیدگاه‌های اصلی حزب جمهوری خواهه. You recently met with Zelensky, according to news reports. جدیداً با زلنسکی دیدار کردی طبق اخباری که منتشر شده. And I'm wondering if during that meeting, as a prominent Christian leader, which you are in addition to your political views, میخوام بدونم که به عنوان یک رهبر سیاسی مذهبی مسیحی در طول این دیداری که داشتید، که حالا این رهبر مذهبی مسیحی چیزایی که دیدگاه سیاسی خودتون منتشر شده، you broached the question of his treatment of Christians within Ukraine. شما در مورد این رفتار زلنسکی و مسیحی‌ها در اوکراین چیزی پرسیدین؟ Zelensky government has raided convents, arrested priests as if دولت زلنسکی حمله میکنه به کلیساها، کشیشا رو دستگیر میکنه. effectively banned a denomination, a Christian denomination, the Ukrainian Orthodox Church. و اون حالا هیته‌ای که مربوط به کلیسای
ارتدوکس گفت یا کاتولیک گفتش توی چیز از بین برده. And a denomination, a Christian denomination, the Ukrainian Orthodox Church برای کلیسای ارتدوکس و within Ukraine has persecuted Christians. And I wonder و داره سعی میکنه تمام مسیحی‌ها رو تحت تعقیب قرار بده. if you raised that with him. من خیلی برام سوالی که بدونم آیا این مطلب رو باش صحبت کردید، در مورد این موضوع باش حرفی زدید؟ I did raise the issue when we were there. صحبت کردم نگاه کنید. آره باش صحبت کردم. دروغ داره میگه، چون کسی که انجام داده باشه میگه آره اتفاقا صحبت کردم، بعد اونو گفت من اینو گفتم، یارو داره فکر میکنه چی بگه. And I raised it with the leader of the Orthodox Church. بعد با رهبر کلیسای ارتدوکس هم صحبت کردم When I was visiting Kyiv. وقتی که کیف بودم. ببین یه جمله گفتنش 3 تا قسمت داشت، چقدر مکس داشت. And asked him about concerns about religious liberty. He نگرانیمو در مورد آزادی مذهبی ازش پرسیدم. assured me that the Zelensky government in Ukraine was respecting religious liberty even while اون به من اطمینان دادش که دولت زلنسکی احترام میذاره به آزادی مذهبی. recognizing that there were very small elements of the Russian Orthodox Church. با توجه به اینکه یه بخش بسیار کوچکی از کلیساهای روسی ارتدوکس اونجا هست That were being utilized for the purpose of advancing که از اونها سوء استفاده میشده برای پیش بردن اهداف روسیه. the Russian cause in Ukraine, and that they were taking steps to hold them to account. و اونا تصمیم گرفتن که این کلیساها رو کاری کنن که مسئولیت کاراشون رو بپذیرن. But the leader of the church at St. Michael's in Kyiv اما رهبر این کلیسا در سنت مایکل در کیف told me personally that he believed that the Zelensky خود شخصی به من باور داره که زلنسکی government was respecting religious liberty, and I was به آزادی مذهبی اعتقاد داره. دقیقا مثل میمونه که بگید آقا ما اومدیم ایران، رفتیم یه کلیسا، بعد این کشیش کلیسا وقتی ازش پرسیدیم گفت بله آقا جمهوری اسلامی برای همه مذاهب آزادی قائله. اصلا یه سری آدم هستن اینا داعشیان، اومدن با اونا برخورد میشه. یعنی رفته از یه از یه نفر در مورد دیکتاتوری پرسیده که طرف جرئت نداشته کلمه حرف بزنه. tell you, other than the sanctity of life, there's no higher priority in my life than preserving the freedom of religion in America. و علاوه میگه بزرگترین چیزی که برای من وجود داره و اهمیت داره نگه داشتن آزادی مذهبی در آمریکا and championing religious liberty around the world. و همچنین نگه داشتن این موضوع یا ایجاد کردن این موضوع در کل دنیاست. تاکر اومد دیگه. On this question, من گیج شدم در مورد این سوال. it's very clear that the Zelensky government has arrested priests for having views they disagree with. کاملا مشخص و واضحه که زلنسکی داره کشیشایی که نظرشون با نظر زلنسکی حالا یکی نیست داره دستگیر میکنه. It's not consistent with religious liberty. It's an attack on it. این اصلا هیچ ربطی بازادی مذهبی نداره، داره بهشون حمله میکنه. And we're funding it. And I'm و ما داریم بودجهش رو تامین میکنیم. just wondering how is it, and I don't mean to be disrespectful at all. من میخوام بدونم که بعدم میگه من اصلا نمیخوام نسبت به شما خدا نکرد بی احترامی بشه. But I sincerely wonder how a Christian leader could support the arrest of Christians for having different views. فقط میخوام بدونم چجوری یه رهبر مسیحی خیلی خوب زد. فقط میخوام بدونم چجوری یه رهبر مسیحی میتونه حمایت بکنه دستگیر شدن مسیحیای دیگر رو به خاطر داشتن ایده یا عقیده متفاوت. Well, what I can tell you is I asked the Christian leader دوباره میگه چیزی که میتونم بهت بگم اینه که من با رهبر مسیحی صحبت in کردم. Kyiv if that was in fact happening, and he assured me that it was not. چقدر صحبت کردم ازش پرسیدم واقعا اتفاق داره میفته؟ اون گفت نه اتفاق نمیفته. People were not being persecuted for their religious beliefs. آدما به خاطر اعتقادات باورایی مذهبیشون تحت تعقیب قرار نگرفتن. Now, he said that no priest had been take a arrested. break here. I know we disagree on this دیگه بذار دقیقه من میدونم که تو این مورد با هم دیگه اختلاف نظر داریم. strongly, but I respect your right to your opinion on Ukraine, and اما من به نظر تو و حق نظر دادن تو در رابطه مسئله اوکراین احترام میذارم. I trust you'll respect mine.
و به اطمینان و اعتماد دارم که تو هم به نظر من احترام میذاری. Look, I've been to Ukraine now twice. خیلی عمل حال میکنه من تا الان 2 بار رفتم اوکراین. حالا چون 2 بار رفته اوکراین بعد افشا قبول کرد. My wife and I traveled into Ukraine a month after the initiation of hostilities. بعد از شروع این اتفاق خصمانه من و همسرم رفتیم با هم دیگه اوکراین. We traveled then with a group called Samaritan's Purse, providing Christian relief to the millions of Ukrainians, women and children of every age that had to flee that country. رفتیم و کمک بردیم برای زنان و بچه‌ها و چه می‌دونم خانواده‌هایی که مسیحی بودن و مجبور شدن به خاطر این اتفاق از اوکراین فرار کنن. In the face of the unprovoked Russian invasion that began a year and a half ago. به خاطر این یورش شورش که بر پایه تحریک انجام نشده، یعنی یارو روانی بوده یا اومده حمله کرده 1 سال و نیم قبل. I did return, took an 11-hour train ride into Kyiv, also again with Samaritan's Purse. We not only met with government leaders, but we met with Christian relief workers. بعد میگه دوباره 11 ساعت قطار سوار شدیم برگشتیم رفتیم کیف و با رهبران صحبت کردیم و با مسیحی‌ها صحبت کردیم. We're literally rebuilding homes of به معنای واقعی داشتیم خونه ها رو بازسازی می‌کردیم. people in small towns, little hamlets. تو شهرهای کوچیک، اونم کلبه‌های خیلی کوچولو. A year ago were being shelled by Russian tanks. جایی که 1 سال قبلش توسط تانک‌های روسی در داغون شدن. حالا برای اینکه حرفش رو به کرسی برسونه داره در مورد مثلا اتفاقاتی که در جنگ افتاده صحبت میکنه. All the people in that community were just sitting in their homes. I mean در حال این تانک اومدن اونجا این اتفاق افتاد که مردم همونجوری تو خونه‌هاشون نشسته بودن. The truth is what I saw was not just evidence of war, but I saw evil. حالا میخواد از یارو هیجان احساسی کنه، میگه چیزی که اونجا دیدم فقط جنگ نبودش بلکه حضور شیطان بود. الان حداقل همه فکر میکنید که این یه تیکه دیگه تونست مایک پنس بحثو بگیره دستش و مردم با خودش همراه کنه، ولی نه، اشتباه میکنی. And I believe that it is in the interest of the United States of America. حالا جالب‌تر میشه، من فکر میکنم که به نفع ایالات متحده آمریکاست to continue to give the Ukrainian military the resources that they need to که ادامه بده این رسوندن منابع مورد نیاز ارتش اوکراین و repel the Russian invasion and restore their sovereignty. که بتونن در برابر یورش روسیه مقاومت کنن، اون تمامیت ارضیشون هم یا حاکمیتشون هم حفظ کنن. May I ask, would you be an... یه عالم آدم هو کردن، 5-6 نفر دست زدن. دارید؟ I believe you have a good faith position on this, and we میگم میتونم سوال بپرسم، من مطمئنم که شما نیت خیلی خوبی داری توی موضوع. have disagreements on it, but I want to just... من یه جایش باش مخالفم، ولی I can't let you elide over the question of the treatment of Christians and I know. ولی نمیتونم بذارم از این سوال شما قصر در برید که این نحوه رفتار کردن با مسیحی ها دستگیر کردنشون منظورشه. I heard And that would again. you be Tucker. well, no, but hold on. Would you Problem be is you don't willing? accept my answer. I just told you that I asked the religious leader in Kyiv. یا همون اول گفتم که تو جواب من قبول نمی‌کنی، ولی من از رهبر مذهبیشون در کیف If پرسیدم it was happening. که آیا همچین اتفاقی داره میفته. You asked me if I raised the issue and I did. از من پرسیدی که آیا سوال مطرح کردم، مشکل رو گفتم یا نه، و من این کارو کردم. And I'm saying I also raised it with the factually Ukrainians and I was told that there are religious leaders who have been working with the Russian military. ما گفتن که آقای رهبرای دینی اونجا بودن که اونا با، حالا چقدر یارو احمقه، اونا با ارتش روسیه همکاری میکردن. That is murdering people by the اونم ارتش روسی که داره مردم به قتل میرسونه. thousands. Okay. I mean, Tucker, look. Wait, but hold on. Don't you think Let me it's... explain to you what I think our national حالا دفعه سومه یه آدمی که واقعا محبوبیتش در برابر محبوبیت تاکر کارسون قابل مقایسه نیست. یعنی مایک پنس کسی نیستش الان. درسته سابقه داشته، ما بحث محبوبیت رو داریم حرف میزنیم. 4 بار نذاشت تاکر سوالش رو بپرسه. interest is اینا رو جمع میکنه تاکر توی 60 ثانیه رو نابود میکنه. داشته باشید. there. I would think you would have greater concern for religious liberty in Ukraine. And I'm surprised I by told your you I answer. raised the
میگه من فکر میکردم شما دغدغه بیشتری در رابطه با آزادی مذهبی در اوکراین داشته باشید. برای همین سوالو پرسیدم. issue of religious No, liberty. you spoke to one person who's clearly I didn't on say I one spoke to side one of it. میگه شما رفتید از یه نفر آدم که به طور مشخص اون در داستان وایساده بود، یعنی سمت حاکمیت بوده، از اون یه نفر پرسیدی، ازش یه نفر پرسیدی، بعد نتیجه گیری کردی. And there are many news reports that are not disputed by anybody. و یه عالمه رسانه خبری هستش که اینو گزارش کرده و توسط هیچ کسی هم رد نشده این اتفاقات. That many clergy have been arrested in Ukraine, and I'm merely saying I may not agree with their views. که نوشتن خیلی اونجا تو اوکراین دستگیر شدن، شاید من با دیدگاهشون موافق I'm نباشم، not Russian Orthodox, من ارتدوکس روسی نیستم، but you can't arrest clergy for having different views. Period. اما نمیتونید شما کردیا رو به خاطر داشتن یه دیدگاه دیگه دستگیر کنید. Because if you do, you violate the basic tenet of Look, religious I liberty. won't. به خاطر که شما اگه این کارو بکنید شما اون اساس و پایه‌ای ترین بحث آزادی مذهبی دارید تخطی میکنید ازش. Look, I want to be clear with you. I won't stand by it. I won't stand for it. من میخوام باتون راحت صحبت کنم. من در کنار این موضوع میستم، من حمایتشون میکنم. If people are being persecuted for their religious beliefs, منظورم کسایی که به خاطر نداشتن آزادی مذهبیشون دستگیر شدن. I won't stand for it. In any country with which a country of our nation is supporting or our allies are supporting. Yes. یا حالا همه کشورهایی که ما و یا متحدان ما دارن ساپورت میکنن کار انجام میده. اما بریم سراغ اون اتفاق بسیار بسیار زیبا که به معنی واقعی بنی جانسون هم نوشته، میگه تاکر کل کریر سیاسی مایک پنس تو 60 ثانیه پایان داد. یعنی خیلی سوژه است که بعد از این باید ببینیم نظرسنجی بعدی که میاد چی، حالا ببینید چی گفته شده، چی شنیده شده. Along the way, the Biden administration has been slow in providing military support. Make no mistake about this. قیافه تاکر رو ببینید، خیلی خوبه. میگه در طول دوره کابینه بایدن خیلی اینا کند و شل بودن در تهیه ملزومات و چیزای مورد نیاز اوکراینیا. اشتباه نکنید. Promised them 33 Abrams tanks in January. ما ژانویه به اینا 30 تا تانک آبراهام قول دادیم. I heard again 2 weeks ago in Ukraine they still don't have them. 2 هفته پیش تو اوکراین شنیدم که هنوز ندارن. قیافه تاکر هم داشته باشید. We've been telling them we'll train their F-16 pilots, but now they're saying maybe January. بهشون گفتیم خلبانای F-16 تون آموزش میدیم، حالا دارن میگن شاید کی گفت حالا چند ماه دیگه. We'll let somebody transfer some jets. الان باید بزنیم یکی دیگه بیاد این جت ها رو برداره ببره. دیگه اومد تو صحبتش. Sorry, Mr. Vice President, have you, I know you're running for president. میگه ببخشید آقای معاون رئیس جمهور، ببخشید من میدونم دارید برای ریاست جمهوری الان کاندید میشید، یعنی که هر آدمی تو آمریکا صدا میکنن به مهمترین شغل سابقش صدا میکنن. You are distressed that the Ukrainians don't have enough American tanks. شما شدیداً الان استرسی شدین به خاطر اینکه اوکراینیا به اندازه کافی تانک آمریکایی ندارن. Every city in the United States has become much worse over the past 3 years. Yeah. تمام شهرهای آمریکایی تو 3 سال گذشته وضعیتشون به مراتب بد و بدتر شده. Drive around. There's not one city that's gotten better in the United States. با ماشین یه مسافرتی بکنید، حتی یک شهر وجود نداره وضعیتش بهتر شده باشه تو این 3 سال. And it's visible. و یه چیزی که کاملا مشهوده. Our economy has degraded. اقتصاد ما وضعیتش داغون شده. The suicide rate has jumped. نرخ خودکشی به مراتب بسیار بالا رفته. Public filth and disorder and crime have exponentially increased. تمام جرم و جنایت به طرز تصاعدی آمارش زیاد شده. And yet your concern is that the Ukrainians, a country most people can't find on a map. و وقت دغدغه شما اینه که اوکراینیا، اونم اوکراین، کشوری که خیلی از مردم آمریکا رو نقشه نمیتونن پیداش بکنن، Who've received tens of billions of US tax dollars. که تا الان $10 بیلیون از پول مالیات دهنده آمریکایی گرفته. Don't have enough tanks. I think که اوکراین به اندازه کافی تانک نداره. it's a fair question to ask, like,
الان به نظر یه سوال خیلی عادلانه است اگه پرسیده بشه. Where's the concern for the United States in that? کجای این داستان شما نگران وضعیت ایالات متحده این؟ It's not my concern. میگه اصلا من نگران این موضوع نیستم. Tucker, I've heard that routine from you before, but that's not. حالا میگه من قبلا این حرف تکراری تو رو بارها شنیدم، من ازش جای مختلف خوندم نظرت چیه در این رابطه، ولی من در مورد این مسئله دغدغه‌ای ندارم. My concern. I'm running for president of the United States because I think this country's in a lot of trouble. من دارم سعی میکنم که کاندید ریاست جمهوری شدم، من سعی میکنم رئیس جمهور بشم واسه اینکه میدونم این کشور مشکلات بسیار زیادی داره. ولی همین جمله، همین اتفاقی که الان تاکر کارسون گفت، که کلا بگم صحبتایی که تاکر توی این سمینار انجام داد خیلیش بر پایه همین داستان بود. یعنی پدر تمام کاندیداها رو در آورد که آقا جون اوکراین رو میخوای چیکار کنی، میخوای پول بفرستی یا نه. ولی خیلی‌ها میگن که چند نفر، حالا یادم عکسشو بگیرم بذارم، نوشته بودن تا حالا خودکشی سیاسی واسه کاندیدا اینجوری رو استیج ندیده بودیم. واقعا رقم زد. طرف انقدر نگرانه که پولا رو ندادن اوکراین، چرا تانکاشون دیر رسیده، چرا اسلحه ندادن، مثلا نگران نیستش که چه بلایی داره سر مردم در آمریکا میاد. ممنونم که این بخش خبری با هم دنبال کردیم. در اخبار خاموش سعی می‌کنم اخباری براتون بیارم که جای دیگه نمیارم. در همین لطف میکنید اگر سابسکرایب کنید، منت میذارید اگر لایک بزنید و سپاسگزارم اگر در فضای مجازی با دوستاتون به اشتراک بگذارید. دیگه دوستان کسایی که وی پی ان تهیه نکردن توی تلگرام پیام بدن، اونجا من پست گذاشتم چجوری میتونن تهیه کنن که وی پی ان بگیرن و از این بعد بتونن ویدیوها رو دنبال کنن. مضاعف از همه اینا وی پی ان رایگانه، کسایی که میگیرن لطفا به فروش نرسونن. و اینکه اگر دوستی آشنایی هم دارید که وی پی ان میخواد میتونید تهیه کنید، برای شما در نظر گرفته شده. واقعا یکی از دوستان خیلی کمک کرده، یک دو تا از دوستان، که این فشار واقعا رو مردم اندازه کافی فشار اقتصادی هست دیگه، واقعا دغدغه خرید وی پی ان نداشته باشن، به صورت رایگان تقدیمشون میشه. فعلا اندرویدش اومده، تا 2 هفته دیگه یه خورده داریم تلاش میکنیم بتونیم مالیشو جبران بکنیم، برسونیم که نسخه iOS برای آیفونش هم بیاد. ممنونم با من همراه بودید. در جستید خوب و خوش و سلامت باشید. تا درودی دیگر، بدرود و خدا نگهدار.